مهم نیست. اگه هواداره تراکتور بودن که همیشه قابل احترام هم برای من هواداره تراکتور، هیچ مشکلی باشون ندارم و همیشه تو تبریز خیلی استقبال نمیدونم. به هر حال میگم اگر طرفدارای تراکتور بودن واقعا که همیشه برام قابل احترام هم، جوابم فقط همینه. من هیچ وقت تو تبریز عمل ناشایستی از تماشاچی های تبریزی ندیدم. اگه اونا هم بودن من همیشه به دیده منت قبول میکنم، چون هیچ مشکلی باشون نداشتم، قابل احترام هم برم. ولی اگر تماشاچی ها و طرفدارای منتسب به تیمی بودن، حالا هر تیم خاصی دیگه، اونا رو جوابشون رو دادم به هر حال و مطمئن باشن تا روزی که خدا این نفس به من میده با هم کار داریم. حالا مطمئن باشن که حریفشون هستم. ولی با هر طرفدارای تراکتوری هیچ صحبتی ندارم. همیشه کینه ای نیستم، نه من آدمی نیستم که یه چک بخورم بیسم بگم یکی یه دونه این برام بزنید. الو گذشتم نیستم. یه لحظه تو پرسپولیسم اومد زبونتون. اسم کی؟ نه گوشتون اشتباه شد. در مورد بازی هم بچه‌هامون خیلی خوب بازی کردن. و از نتیجه که نه، ولی خب از عملکرد بچه‌هامون واقعا راضی هستیم. تلاش کردن، دمشون گرم. با این بضاعتی که داریم، با این بازیکنایی که کمبود بازیکنی که روی کرد داریم، فکر می‌کنم که خیلی بیشتر از توانشون هم تلاش کردن، انرژی گذاشتن. همین الان واسه ما قهرمانیم. فارغ از هر نتیجه‌ای تو هفته‌های آینده بخواد رقم بخوره، چه قهرمان بشیم چه نشیم، ما به تیممون افتخار میکنیم. نه هیچ وقت شکست نیست. ما گفتم همین الان هم لیگ تموم بشه، دو هفته دیگه هم تموم بشه، هر نتیجه‌ای به دست بیاد ما به تیممون افتخار میکنیم، به تک تک بازیکنامون افتخار. داوری یه پنالتیمون سوخت، چی میتونیم بگیم؟ اون صحنه شجاع چقدر حرف بزنیم راجبش؟ شجاع خودش میدونه که مرداد محمدی اصلا اهل این نیست که بخواد بدون توپ یا عمدی کسی رو بزنه. خودش هم گفت اگر غیر از مرداد محمدی بود و میدونست که حتما عمدی تو کار نبوده. داورم حالا تو اون صحنه تشخیص، ولی پنالتی 100% روی حسین مرادمند سوخت. جریمه هم کنن کمیته اخلاق، کمیته انضباطی 50 میلیون.